سلام عرض میکنم خدمت تمامی بینندگان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه و قبراق و پر انرژی باشید. امروز هستیم خدمت آقای امیرعباس غلامی که یکی از دوستان بنده هم هستن. در واقع ما همکلاسی بودیم دوران کارشناسی و از اون موقع دوستیم تا الان و یکی از بهترین دوستان بنده هم هستش. اومدیم امروز و میخوایم در مورد این صحبت بکنیم که به طور کلی ایشون چه روندی داشته حالا از انتخاب رشته مهندسی شیمی در دوران کارشناسی و بیشترین موردی که میخوایم روش تمرکز بکنیم از موقعی که فارغ التحصیل شدن تا اولین تجربه کاری که داشتن و چه چالشایی داشته، چه مثلا حالا هر موردی باشه که اینجا مثلا تجربه کرده رو میخوایم ما بیایم و بررسی بکنیم و شروع میکنیم. آقا امیرعباس، آقا خودتون رو معرفی کنید. خب سلام میکنم خدمت محمد جان و به همه کسایی که حالا بعداً این ویدیو رو میبینن. من قبل از هر چیزی میخوام تشکر کنم از خودت که رفیق خیلی خفن و جذاب خودمی. امیدوارم که تو این مسیری که شروع کردی موفق باشی و خیلی برات خوشحالم به خاطر موفقیتی که به دست آوردی و به خاطر اون اتفاقی هم که تو زندگی شخصی افتاده به تبریک میگم. قربان شما، متشکرم. ممنون از لطف. امیرعباس غلامی هستم. الانم که به عنوان کارشناس بهره برداری تو شرکت پتروشیمی دانو کار میکنم، زیر نظر هلدینگ انتخاب تو عصبی دارم کار میکنم. فارغ التحصیل کارشناسی مهندسی شیمی از دانشگاه صنعت نفت و اینکه امیدوارم که ویدیوی جذابی رو با هم داشته باشیم. قربان شما، متشکرم. خب تا الان متوجه شدیم که آقا امیرعباس الان به عنوان کارشناس بهره برداری در یک شرکت پتروشیمی و مهندسی شیمی خونده در دانشگاه صنعت نفت. خب حالا من میخوام که سوالی که میخوام ازت بپرسم بیا از اول برگردیم. خب مطمئنا رشته‌ت ریاضی فیزیک بوده، چی شد اصلا ریاضی رو انتخاب کردی؟ حالا برگرد به ما میخوایم یه پس زمینه ازت داشته باشیم، بعد حالا بریم باز بالاتر. درست. دوران کودکی خاصی که نداشتی؟ نه. خب محمد جان، حالا خودت میدونی حتی الانش هم این قضیه خیلی بابه. توی زمانی که آدم میخواد انتخاب رشته کنه برای دبیرستان، حالا اکثرا به کسی که حالا یه مقدار درسشون خوبن و پیگیرن به اصطلاحا میگن آقا تو برو تجربی، مثلا رشته ریاضی به نظر من جذاب نیست و بازار کارش خوب نیست و اینا، تو تجربه. و این قضیه رو داشتم، ولی خب به خاطر علاقه که به ریاضیات کلاً داشتم و به مهندسی تصمیم گرفتم که بیام توی رشته ریاضی فیزیک و واقعا اصلا پشیمون نیستم. یعنی اگه من برگردم به عقب 10 بارم توی این معروف تصمیم گیری بخوام انجام بدم، بازم ریاضی فیزیک انتخاب کنم. من به نظرم اتفاقا رشته ریاضی فیزیک توی دبیرستان برای کسی که برنامه داشته باشه، پلن داشته باشه برای آیندهش، رشته فوق‌العاده مناسبیه به نظر. درسته. خب مطمئنا همینطوره، متشکرم ازت. و واقعا به نظرم کلا به طور کلی حالا هر رشته‌ای که ما در نظر بگیریم، هر انسانی که پیگیر باشه و حالا تو مسیرش قرار بگیره حتما نتایج خیلی خوب میگیره و خب مطمئنا در جای درستی قرار گرفتی. خب حالا چی شد؟ کنکور که دادی، در مورد بحث کنکورت صحبت کن. چه پروسه‌ای داشتی؟ ببین محمد جان، حالا خب کنکور من وقتی که می اومدم برای کنکورم برنامه‌ریزی می‌کردم، یکی از اشکالاتی که متاسفانه حالا خیلی از دانش آموزای کنکوری دارن اینه که خب ما بریم به اصطلاح بریم که یه رتبه خوبی داخل کنکور بیاریم و بریم موفق شیم. هیچ پلن و برنامه و هیچ رشته‌ای ندارن برای آینده خودش. درسته. مثلا فوق آخرش اینه که مثلا دارم میگم بله به هر کس همکاری پدرش میاد بشین که بله تو برو مثلا رشته مهندسی عمران، مثلا رشته خود مهندسی شیمی. سنسی رو راجع به این شوق و این رشته به فرد نمیدن که آیا اصلا فرد بیا بخوش تو چارتا کنه ببینه که آقا اصلا به درد اون رشته میخوره، روحیاتش میتونه بهش بخوره یا نه. من اینو توی صحبتام تو حالا چیزی که ما صحبت کردیم توی بقیه قسمت‌ها هم میگم. محمد چیزی که به نظر من خیلی تعیین کننده است و مسیر حرکت یه آدم پس ارتباطاتش با جامعه، ارتباطش با افراد مختلف خیلی مهمه براش. من به خاطر ارتباطی که داشتم با کسایی که سال بالاییامون
تو دبیرستان و کسایی که دور و برمون بودن و علاقه شخصی خودم که اصلا از بچگی، حالا هم به خاطر بحث اینکه درآمدش بهتره، همین که چه میدونم به اصطلاح پرستیژ کاری خاص خودش داره، دوست داشتم برم تو زمینه نفت گاز کار کنم. به خاطر همین مهندسی شیمی رو انتخاب کردم و فکر می‌کنم که مهندسی شیمی یکی از جذاب‌ترین رشته‌های مهندسی تو ایران باشه و بازار کارش هم نسبت به بقیه رشته مهندسی به نظرم خیلی بهتره. یعنی اگه ما بخوایم بررسی کنیم حداقل جز 5 تا اول، یعنی بدبینانه بخوام بهش نگاه کنیم، جز 5 تا اول قرار میگیره مهندسی شیمی. درسته، خیلی ممنونم ازت و به نکته خیلی خوبی اشاره کردم به نظرم و اون بحث ارتباطاته. یعنی به واسطه این که حالا افرادی که حالا دور و برش بودن و اینا و سال بالاییاشون ارتباط خوبی گرفته که یه حسی داشته باشه. در مورد اون بحث اینه که چشم بسته رشته انتخاب میکنن، یه موردی که میخوام اضافه کنم اینه که خیلی از بچه‌ها رشته مهندسی شیمی رو انتخاب کرده بودن و مثلا بچه‌هایی بودن که مثلا دارم مثال میزنم توی شاید دارن مثلا تو اصفهان دارن زندگی میکنن، شیراز دارن زندگی میکنن، مثلا دارم مثال میزنم فکر کن مثلا تبریز داره زندگی میکنه و میاد مثلا داره مثال مهندسی شیمی نفت انتخاب میکنه و میخواد مثلا یعنی مد نظرش که مثلا بیاد توی بعدا خب چیکار بکنه. خب به احتمال خیلی زیاد اگه بخواد وارد صنعت نفت بشه تقریبا باید بیاد سمت جنوب و اصلا خیلی هاشون اصلا شرایطی اینه که بخوان به صورت غیر بومی کار بکنن، یعنی که از خانوادهشون دور باشن و مثلا تو شرایط سختی بخوام بیان تو گرما کار بکنن واقعا ندارن. و من افراد زیادی رو دیدم تو دوران دانشگاه که موقعی که اومدن مهندسی شیمی یا نفت بعد در ادامه مسیرشون مسیر کلا متفاوت رفتن. حالا میتونه آدم به اصطلاح بر خودش یه شرایطی ایجاد بکنه که مثلا این سری شرکت‌هایی بره که مثلا حالا در محدوده بازه مثلا زندگی خودش باشه، ولی دارم مثال میزنم شاید فاصله اولین چاه نفت تا تبریز مثلا حدود 1000 کیلومتر باشه اگه اشتباه نکنم این از لحاظ آماری. خب و همچین چیزی واقعا خیلی مهم هستش و به نظرم خیلی نکته خوبی اشاره کردی. اونم بحث اینه که اگه میخواید یه رشته رو برید تهش رو ببینید که آقا من قرار این رشته رو که برم بعداً قرار این کار خواهم بود و مثلا قرارم تو چه پوزیشن شغلی باشم، شرایط کاری چجوریه، آیا مثلا واقعا فردی هستم که حاضرم 14 روز سر کار باشم دور از خانه بعد 14 روز بیام. خیلی اصلا براشون این غیر قابل تحمله. از لحاظ منظورم این که بخوان ازدواج که بکنن واقعا به مشکل میخورن سر این جریان، یا کلا این مواردیه که تو زندگی خیلی به شدت مهمه شرایط کاری. خب من امیر عباس بریم سراغ دانشگاه. چی شد دانشگاه صنعت نفت انتخاب کردی؟ ببین محمد، دانشگاه صنعت نفت حتی هنوزم که هنوزه من به نظرم یکی از توپ ترین دانشگاه ایران. من الانم مثلا با بعضی از همکارام مثلا صحبت میکنم، حالا یا با شوخی میکنن یا حتی خیلی هم میگن که بله دانشگاه صنعت نفت شاید اوج تو دوران اوج خودش نباشه، نمیدونم، به هر حال اون چیزی که قبلا بوده الان نیست، یه خطی شده بخوام بگم. ولی واقعا داستان اینه که دانشگاه صنعت نفت به نظر من یکی از بهترین مراکز آموزشی که خودت تو داخل صنعت نفت و گاز پیدا بکنید. زمینه‌های زیادی داره، اشکالات خیلی زیادی داره تو، مخصوصا چیزایی که به قول خودمون 4 تا درسیش، حالا اونو تو بعداً اشاره میکنم توی اون به اصطلاح مواردی که با هم صحبت میکنیم. ولی خب من فکر میکنم دانشگاه خوبیه و من خودم کلی اطلاعات خیلی مثبت برام اتفاق افتاد داخلش و این دانشگاه رو واقعا پیشنهاد میکنم کسایی که یه مقداری هدف دارن برای زندگی خودشون، ولی خب باید یه سختی‌ها رو چاشنی و کار خودشون کنن. چه چالشایی توی دانشگاه داشتین؟ ببین محمد، خیلی از چالشایی که جدی میگم اصلا تو محل کارم الان داره به وجود میاد به خاطر چالشایی بوده که تو دانشگاه نفت داشتم. درست. جدی میگم اصلا آره، یعنی الان پا میرم میتونی باز کنی اصلا مثال بزنی؟ اوکی. ببین محمد، حالا چالشی که هستش داخل دانشگاه نفت، حتی این اولین چالش شیرینیه.
من با هر کی صحبت میکنم که یه مقداری تجربه کاریش بالاست و اینکه موفق داخل شغل خودش، وقتی ازش میپرسن مهندس من چیکار کنم برای اینکه بتونم آدم موفق بشم داخل صنعت، مثلا داخل زندگی شخصی خودم، درست. اما این به 90%شون به اولین نکته که اشاره میکنن بحث زبانه. این درست. زبان یه پارامتر خیلی مهمیه که خب دانشگاه نفت تا یه حد خوبی داره بهش، حالا کمتر شده داخل این چند وقت اخیر نیستن که، ولی خب به یه حد خیلی خوبی بهش اهمیت میده به خاطر اینکه رفرنس هاش به زبان انگلیسی، اون تعیین سطحی که اولیش میگیره. بچه هم وقتی که میان داخل دانشگاه صنعت نفت اول با یه سری جزوات انگلیسی تو روبرو میشه و به خاطر اون چارچوبی که اصلی برای خودشون به قول معروف تعیین میکنن این مشکل روبرو میشن که رفتم حل میشه. اولین چالش خب همین چالش به قول معروف بحث زبان انگلیسی است، ولی مهمترین چالشی که تو دانشگاه صنعت ما باش روبرو میشیم این که متاسفانه ما 90% بچه‌ها، میدونم که 90% بچه‌ها واقعا می‌خوان به چشم دیدن مسیر خاصی رو برای خودشون نمیتونن در نظر بگیرن. بخشش هم به خاطر واقعا شرایط وزارت نفت و جامعه و مثلا این نمونه کوچیکش اینه که ما همین الانش نمیدونیم که مثلا روی امری وزارت نفت باید حساب بکنیم یا نه، مثلا تو واسه سربازیش. درسته. یا کسی که میخواد امریه بره میتونه رو امری قرارداد خاتم اقدام کنه، میتونه حساب بکنه رو بگذرم از اون محدودیتی که ممکنه بعداً براش به وجود بیاد، میتونه حساب کنه روی امری یا نه نمیتونه. نمیدونم که میتونه کسی روی امر نخبگیش حساب کنه، مشخص نیستش. ولی خب میگم این ارتباطه اگر باشه بین بچه ها با کسی که داخل صنعت نفت و گازن، من به نظرم خیلی بچه ها بهتر میتونن مسیر خودشون رو مشخص کنن. ببین محمد جان، شما زمانی که میرید سر کار یک پکیجی از اون به اصطلاح مهارت‌های شماست که به شما توانایی رو میده، به شما اون شخصیت رو به شما میده. درس خوندن، درسایی که ما داریم داخل دانشگاه، بله تحلیل به شما میده، اون علم اولیه، اون دانش اولیه که لازم دارید رو به شما میده. مثلا مهمترین درسی که من به نظر من شما به عنوان اپراتور واحد، به عنوان کارشناس بهره برداری توی یک مجموعه پتروشیمی پالایش کار می‌کنید، درس موازنه و انرژی مواد. یعنی شما بلد باشی، من به نظر من این دو دوره دیگه هم ببینی به عنوان یک آدم ساده میتونی داخل یک مجموعه صنعتی هم کار بکنی. حالا بقیه‌اش بستگی به انتخاب خودت داره. درسته. حالا راجع برای صحبت منظورم اینه که ما شما زمانی که میری داخل یک مجموعه کار میکنی، درسات مهمه، اون مهارت‌ها و آموزش‌هایی که مثلا به عنوان مثال دارم میگم، شما اون دوراتون رو دیدم، دوراتون اکثرا 90%شون سوالات مصاحبه های شرکت هاست. یعنی قبلا با خودم صحبت کردم و به نکته اشاره کردم. یعنی مثلا میبینم که شما دوره های برگزار میکنید و چند تا مطلب بیان میشه، چند تا نکته بیان میشه. برای خودم اتفاق افتاده 3 تا سوالات مصاحبه دقیقاً از اون مثلا ربطی هم به نرم افزار نداره، ولی مثلا نکاتی که داخل اون به عنوان شناخت مفاهیم که مطرح میشه به عنوان سوالات مصاحبه بیان میشه. حالا این بحثش جدا است، ولی خب اینو که عرض کردم که ما زمانی که وارد بحث توانایی فردی، حتی بحث ارتباط گرفتن با بقیه، بحث مدیریت کارات، تو با بالادستی صحبت، تو با پایین دستی صحبت بکنیم، اینا همشون پکیجی میشه که مثلا با آقای محمدی، با آقای غلامی پکیج میده که میتونن توی زمینه کاری خودش موفق بشن. این واقعا من به کسایی که حالا دانشگاه دارن برن درس میکنن، توصیه‌ای که دارم اینه که حقیقتا تک‌بودی نباشه، ورزش خودشون رو اصلا انجام بدن. ما حتی آمادگی جسمانی هم داخل کار مهمه. یعنی اصلا منظورم که چیزی که دارم میگم یعنی همه چیزه واقعا. درسته. زبان خودشون اهمیت بدن، مهارت‌های مالی خودشون رو افزایش بدن، مهارت مالیشون بسیار مهمه. و اینکه هر چیزی که یاد بگیرن، هر نکته که یاد بگیرن واقعا کمه و سعی کنن دونه به دونه از بزرگترهای خودشون
بتونن استفاده بکنن. حالا از این زمینه چالش‌ها من دور شدم، یه چیزی هم در مورد چالش‌ها بگم. من یکی از چالش‌هایی که بچه‌ها تو دانشگاه مخصوصا باش برخورد می‌کنن بحثی که با کدوم استاد ارتباط بگیره. چی؟ کمی بلندتر بگو. اینکه با کدوم استاد ارتباط بگیرن، یا مثلا خب می‌دونید تو دانشگاه‌های، نه فقط تو دانشگاه، تو همه زمین‌ها وقتی شما میری با یه استادی یا مثلا مدیری بخوای ارتباط بگیریم میگن که آقا مثلا خودشیرینه و این تو چیزا، ولی خب واقعا تو حداقل اینه که تو دانشگاه ما این جواب نبود از حالا جهته ما. ولی من خودم یادم حتی شما زمانی که می‌خواستی یک پروژه رو برداری، پروژه کارشناسی، یعنی تو پروژه کارشناسی بچه‌ها خیلی میموندن داخل اینکه برن با کدوم استاد پروژه برداری. درسته. ببین ما واقعیت داستان همه این فعل و انفعالاتی که اتفاق میفته حول و حوالی دانشگاه و درون دانشگاه پیرامون پول در آوردن، یعنی همه‌اش میرسه پول. حتی ماهیت یک دانشگاه این دو دانشگاه سرمایه، ماهیتی که وزارت نفت میگه درآمدزایی داشته باشه برای کشور. درسته. میگه اینه که سعی کنید با اگر حالا دارم میگه اول از اینکه مشخص کنید کدوم مسیر میخواید برید. ببین محمد، ما تو کلاسی که داشتیم یک جامعه آماری خیلی کوچیک خود در جریان خیلی بودن که اصلا درسشون پایان نمی‌رسوندن. درسته. زودتر توجه شدن که آقا مثلا یک رشته دیگه توی زمینه دیگه موفقن و خب این شجاعت رو داشتن که از انصراف بدن رو برن. این مثلا حتی الان که درسون تموم شده خیلی هستن میان میگن که آقا اصلا درسی که خوندن اصلا به دردشون. درست. و این که فکر کنم اگه که مثلا دارم میگه انتخابشون که اپلای بکنن و دارم با توجه به اون تصمیم خودشون با یک استاد مشخص صحبت. ولی اگه هدفشون اینه که مثل ما وارد صنعت بشن باید با یک استادی صحبت بکنن، با یک استادی همکاری کنن که این ارتباطات رو خوب شکل بگیره. اما واقعا به نظر من استاد خوبیه که میتونه ارتباطات رو شکل بده بین دانشجو و صنعت. ببخشید زیر بفرمایید. نه قربونت. اتفاقا به چند تا مورد اشاره کردی که من الان میخوام اینا رو مورد بگم. یکیش هم اینه، یه موردی که به نظرم خیلی خوب اشاره کردی بحث توسعه است. ما یه موقع‌های پیشرفت میکنیم ولی توی تک بعدی رشد میکنیم، ولی یه موقع‌هایی میایم توی ابعاد مختلفی رشد میکنیم. ببین مثلا میرم واسه مثال که برات بزنم، حتی حالا به عنوان کارشناس بهره برداری که هستی، خب فکر کن دارم مثال میزنم، فکر کن کلا خودت رو بذارن به عنوان کارشناس بهره برداری، یک فردی اینجوری در نظر بگیر که کل یعنی فقط در مورد یه دونه شیرها میدونه، اوکی، شیرهای صنعتی میدونه، خب متمرکز و جامع، ولی هیچ شناخت دیگه از اون مثلا کمپرسور، از پمپ های مختلف، از مبادله حرارتی هیچ شناختی نداره. این آدم در یک بعدی از صنعت رشد کرده، مثلا روی مثلا تجهیزی تمرکز کرده، ولی نمیتونه تو اون واحد به درستی خوب کار کنه چون درکی از تجهیزاتی که دور و برش نداره. تو زندگی هم هر چقدر اینا رو بیاریم بالاتر باز همینطوره. مثلا ما یه سری مواردی که من میخوام برگردم به دوران دانشگاه، یه سری از بچه‌ها رو داشتیم که رتبه فوق‌العاده‌ای داشتن، مثلا تو بهترین رتبه تو کل ورودی بودن. وقتی وارد دانشگاه شدن همین که پدر و مادر دیگه نبودن بالا سرشون که بخوام پیگیرشون باشن، دیگه ول شده بودن عملاً، واقعا یعنی به معنای واقعی، و مثلا افت تحصیلی پیدا کردن. همون ترم اول مثلا طرف مشروط میشه و پولایی که حتی میرسه دستش از طرف خانواده‌شو بلد نیست چجوری مدیریت کنه. یعنی این مواردی که گفتی واقعا به نظرم تو دوران دانشگاهی بعد دانشگاه همینطوره، یعنی حتی اگه باز بره سر کار این مهارت مدیریت مالی اگه نداشته باشه به مشکل میخوره، به همون مهارت‌های در واقع نرمه که باید حتما در نظر بگیرید. پس به طور کلی هم مهارت نرم هم مهارت‌های سخت یا اون چیزایی که مورد نیاز هست ما باید یاد بگیریم. یه سری مورد دیگه هم من خیلی دغدغه داشتم تو این حوزه، اونم این که مثلا دانشجوی مهندسی شیمیه، ترم 1 2 3 4 5 حالا مثلا فکر کن 6 7 من بارها پرسیدم، خب یعنی از بچهای دانشجویی که حالا بین ما یعنی چی میگن میان دوره ثبت نام میکنن اینا باز میپرسم
فکر کن مثلا یه دانشجویی مهندسی شیمی اومده 3 سال داره مهندسی شیمی میخونه یا اصلا تو فکر مهندسی نفت میخونه، بهش بگم آقا میدونی دقیقاً مثلا پالایشگاه نفت چیه؟ اصلا فرق پالایشگاه نفت با پتروشیمی چیه؟ اصلا میدونی مثلا پتروشیمی چی میگیره، مثلا چی وارد پتروشیمی میشه، خوراک اصلی پتروشیمی چیه؟ خب یا هیچ شناختی نسبت به اینکه آقا پالایشگاه گاز چیه، پالایشگاه نفت چیه، پتروشیمی چیه، هیچ شناختی ندارن. یعنی صرفا اینه که فکر میکنن نفت باز همون، یعنی کل نفت میره داخل باز پتروشیمی، یعنی میدونید در حالی که مثلا کلا پتروشیمی رو گازه، حالا یه فقط بخش نفتاش حالا مثلا تقریبا میره تو پتروشیمی و مثلا درک درستی ندارن. یا برای مثال تو که اومدی مهندسی شیمی یه سرچ بکن، یه لیست در بیار از کل پتروشیمی های کشور، مثلا آشنا بشو آقا تو منطقه ما شهر همچین پتروشیمی هایی داریم، ما الان به صورت روزانه داریم مثلا فرآیند کلیشون رو میذاریم. خب معمولا هر کدوم یه محصولی میگیرن، مثلا خیلی وقتا مثلا محصول این شرکت مثلا پتروشیمی میشه خوراک پتروشیمی دیگه ای. وقتی که یه به اصطلاح یه نگاه کلی از بالا به سند داشته باشن، حتی تو انتخاب کارآموزیشون خیلی تاثیر. حالا من میخوام ازت در مورد کارآموزی بپرسم، اینه که مثلا میخوای بعداً تو پتروشیمی کار کنی، نمیخواستم بری مثلا دارم مثال بزنم. خب من فکر کردم یه قطع اتصالی به وجود اومد ولی الان اوکی. برای مثال خیلی از بچه‌ها مد نظرشونه بعداً برن سمت پتروشیمی و تو این جریان اگه کارآموزی میخوای بری حتما برو پیگیر باش که بری اونجا کارآموزی که اصلا جنبش رو ببینی. یه مورد این چالشه هم که داشتی در مورد بحث ارتباط و انتخاب استاد، به نظرم مهمترین چیزی که فاکتوری که شما میتونید در نظر بگیرید خیلی وقتا اینه که خیلی از چیزایی که شاید یه استاد میتونه بیاد و از کتاب درس بده، خب ما خودمون هم میتونیم بریم یعنی درس بخونیم، در واقع اینا همینا رو میتونیم خودمون بخونیم، استاد شاید نتونه چیزی خاصی به ما اضافه کنه، یا اگه الان تو دانشگاه یاد نگرفتیم بعد دانشگاه خودمون میتونیم بریم یاد بگیریم. ولی به نظرم استاد باید دغدغه اضافه کنه و اینکه به واسطه ارتباطاتی که با سند داره و اون نزدیکی که به سند داره بتونه این دانشجو انگیزه‌مند بشه که آقا من چه مشکلی میتونم حل بکنم. و اون یه مورد دیگه که هست تو بحث همون توسعه است، اینه که فکر کن امیر عباس وقتی یک کسی وارد مهندسی شیمی بشه، فکر کن ترم 1 2 اینا، فکر کن ته دغدغه و ته آرزوش اینه که یه جایی فقط بره کار کنه. یعنی اینو سقف آرزوهاش وقتی نگاه میکنه به نظرم میاد که تا کارشناسی مهندسی شیمی که میرسه شاید اونقدر پیشرفت خاصی به دست نیاورده باشه. ولی فکر کن مثلا یه کسی وقتی که وارد میشه برای خودش برنامه‌ریزی داشته باشه که مثلا یه کار خاصی رو یه پمپ مثلا انجام بده، یه تحقیق خاصی رو مثلا مبادله حرارتی انجام بده، یه طراحی انجام بده، ببینه مثلا چی کم هست انجام بده، باعث میشه شاید ما الان به اصطلاح بگیم که خیلی داریم چی میگن شعاری حرف میزنیم، ولی واقعا اینطور نیست. شما در نظر بگیر حتی اگه هیچ اتفاقی نیفته، امیر عباس بگم اتصال هست اوکی، اگه هیچ اتفاقی نیفته ولی فکر کن مثلا یک کسی در دوران کارشناسیش کل تمرکزش رو مثلا پمپ ها گذاشته باشه، آخر که میخواد خارج بشه از دانشگاه خودش برای خودش یک کسیه تو این حوزه. دقیقا همینطور ما. حالا در مورد کارآموزیت بگو امیر عباس. ببین ما استون داره. بله صدا دارم. ببین محمد، کارآموزی همون بحث شناخته. میکنید اول از اینکه کارآموزی که ما میگیم، حالا دانشگاه نفت یکی از خوبیایی که نسبت به بقیه جاهای که مقدار کارآموزیش بیشتره. درست. چون بحث صنعت ارتباط تو قلب انرژی کشور به اصطلاح داره کار فعالیت میکنه. خب بعضی خیلی در واقع 3 تا کارآموزی داره، 0 و 1 و 2. دقیقاً همینطور. ببین محمد، حالا من خیلی دارم میبینم که مثلا حتی بیرون از دانشگاه خودم میرون بالا اینه که یه جای نزدیک خودشون پیدا بکنن، یه جای ایراد صنعتی رو، و اینکه برن مثلا صحبت کنن با اون آقایی که مثلا مسئول آموزشون ایراد صنعتیه که آقا اینو برام امضا کن که ما بریم. اتفاقا کارآموزی دقیقاً هم برمیگردیم به اون بحثمون که طرف هیچ شناخت نسبت به اصطلاح زمینه کاری نداره و وقتی که وارد صنعت میشه، اونجا وقتی قضیه
بیشتر دارکتر میشه که مثلا خیلی زیاد زحمت کشیده، چشم انتظار مونده، میره وارد یک مواد صنعتی میشه، یک اشتغال صنعتی رو میبینه و اصلا ببینی اصلا نمیتونه با اون شرط کنار بیاد. درسته. اون موقع خیلی قضیه بدتر میشه. اتفاقا بچه‌ها باید برن جای همون سمت جنوب کشور، اهوازی شده، حالا اکثری بگی نکنم بچه میتونن حداقل همون اهواز، همون آبادان یا جاهای دورتر بتونن برن اونجا کارآموزی خودشون رو بگذرونن که شرایط کار صنعتی رو بتونن درکش بکنن. کارآموزی واقعا محمد، حالا من اینو بگم کسایی که ویدیو من نگاه میکنن و دانشجوان، کارآموزی مسئله و دغدغه خیلی مهمه. چون شما دیدید، شما اون دید مسیر رو برای شما مشخص میکنه که باید پیدا کنید داخل دانشگاه. شاید به خاطر همین باشه که ما خیلی از 90% مسابقه‌ای که انجام میشه توی هر سطح و هر شرکتی، دقیقا ما بیشتر سوالاتشون حول و حوایلی کارآموزی درسته. حتی مثلا دمای فلان راکتور، دمای فلان کوره، یه چیز خیلی سادهش. من کارآموزی که داشتم کارآموزی خوبی بود خودش. حالا مخصوصا کارآموزی که داشتم داخل شازند، اون دیدی که میخواستم به من داد، حالا با این که ساعتاش به نسبت کمتره، ولی خب بچه‌ها توی کارآموزیشون خیلی جدی بگیرن و خودم حرف طلایی که زدی بودش که ببینن چه مسیر رو میخوان طی کنن و مطابق با همون مسیر رو طی کنن. مثلا کسی دیدم که رفت داخل مثلا پژوهشگاه صنعت نفت و گاز داخل تهران هم بگیره. حالا فکر می‌کردم مثلا طرف دید صنعتیه پروژه دادش برام تو چه رفتی اونجا عمده گرفتی؟ گفت که اصلا دوستان داخل سه شرکت‌های مشاور مهندسی طور کار می‌کنن. درسته. دوستان بیشتر تو بحث تحقیق و توسعه کار می‌کنن. دیدم پژوهشگاه صنعت نفت برام مناسب‌تره و مناسب به خاطر همین مکان رو برای به اصطلاح گذران کارآموزی خودم انتخابش کردم. کارآموزی که جدی بگیرید، حتی اگر میتونید کارآموزی اضافه تر تو دانشجو خودتون بتونید بدید. امیر عباس یه نکته رو بگم، من بعد از اینکه کارآموزیام تمام شد واقعا به این نکته پی بردم و به نظرم خیلی مهمه. ببین دارم مثال میزنم، ببین مثلا هر پتروشیمی الان مثلا تو ماشهر هست، خیلی پیگیر باشی تو هر کدوم میتونی کارآموزی بگیری. خب مثلا پیگیر باشی و معرفی نامه از طرف دانشگاه بگیری و اینا میتونی بگیری. ببین دوران کارآموزیت، یعنی دوران دانشجویی که میخوای بری کارآموزی، هر شرکتی میتونی بری اونجا و وارد بشی. خب کارآموزیت که تموم شد، دانشگاهت که تموم شد، دوره لیسانست که تموم شد، دیگه همین پتروشیمیه. فکر کن حتی بری کارشناسی، هر پست سازمانی دیگه بگیر تو هر جا، دیگه نمیتونی تو همون فضا بری وارد بشی و اصلا دیگه برای دیگه واقعا در بروج بسته است. در حالی که دوران کارآموزی میری اونجا نقشه‌های مثلا پی اف دی، پی ان آی دی میبینی، واحداشون میبینی، کلا اصلا حتی کامل تو اون فضا کار میکنی. خب و اصلا تجربه‌ای رو میتونی به دست بیاری که اصلا شاید هیچ وقت تو زندگی اصلا برات اتفاق نیفته. خیلی الان مثلا کارشناسی ارشدن و آرزوشون اینه که مثلا داخل یه پتروشیمی برن مثلا این سری مواردو ببینن، نه بحث اینه که بخوام برن اونجا کار بکنن، بحث اینه که به یه سری از واقعیت ها مثلا نزدیک بشن و مثلا دوست دارن در یه سری حوزه ها تجربه داشته باشن، در حالی که این تجربه دیگه داده نمیشه و انقدر این دوران کارآموزی مهمه. و خیلی نکته خوبی گفتی، اونم این که مثلا یکی از دوستان رفته بود پژوهشگاه دانشگاه صنعت نفت و ازش پرسیدی که آقا چرا تو رفتی؟ اون برنامه داشته که آقا من میخوام در آینده تو بحث کلا تحقیق و توسعه باشم و اینجا برام اوکی تره تا اینکه من بخوام کارآموزی برم داخل یه شرکتی. یه سری هم که مثلا میرن کارآموزی و مثلا ببینید خود اولین تجربه کارآموزی به نظرم به عنوان یک چی میگن تجربه کوچیک کاری حساب میشه. من خودم به اصطلاح تجربه کردم، تو اولین تجربه کارآموزیم روزای اول حس میکنم که نمیتونه، یعنی اون ارتباطه بین اون افرادی که اونجا کار میکردن اونقدر نبوده، یا وقتی که میپرسیدم فلان اینا پیگیر میشدم شاید اونقدر به اصطلاح راحت نمیتونستم برام توضیح بدن یا اینا. اینجوری بود که آقا امضا بگیر مثلا میتونی بری اوکیه. خب بیشتر مثلا اگه پیگیر امضاءات باشی. خب ولی بعدش که به نظرم اولین موردش اینه که اصلا وقتی که شما طرح دوستی
میذارید وسط و اصلا قبل از این که اصلا بحث این باشه که مثلا بخواید از اونها یاد بگیرید چیزی، اصلا به عنوان 2 تا انسان با هم ارتباط بگیرید، دوست بشید با هم. و به نظرم بعد از این که بتونی در فضای کار یک دوستی هم ایجاد بکنی، همون افرادی که شاید حوصله نداشته باشن میتونن واسه ساعت‌ها تایم بذارن برای توضیح بدن. و هر انسانی، چون میگن هر کسی که یه چیزی بلده و میتونه برای بقیه توضیح بده، واقعا حس لذت بخشی داره. و به نظرم نمیاد مثلا کمتر کسی وجود داره که مثلا بخواد زورش بیاد مثلا برای شما توضیح بده. مثلا این کسی که 40 سالشه، 30 سالشه، حالا میگیم مثلا 50 سالشه، برای توی جوونی که 21 22 سالته تازه اومدی، واقعا بخلی من ندیدم تو این زمینه اگر ارتباط اولیه خوب صورت بگیره. دقیقا همینطوره محمد جان. در مورد کارآموزی من شما بگم، حالا شرکت ها به خاطر بحث لایسنسی بیشتر و بحث امنیتی که حالا این روزا مداری بیشتر شده، دقیقا همینطوره، شما اجازه کارآموزی رو نمیده. و اینکه دوران دانشگاه کلا دورانیه که شما رو میسازه. واقعا الان مثلا دارم میگم مسیری که برای بنده و شما مشخص شده، برای خودت دارم از خودمون، اینی که اصلا تو دانشگاه مشخص شده. یعنی دانشگاه مثلا رفتیم پیگیری کردیم، پیگیر بودیم، ارزم بوده شما با افراد مختلفی که صحبت کردیم به نتیجه رسیدیم که آقا ما باید این مسیر بریم و باید این کار رو انجام بدیم. و ما هم دیدم بخوام بهت بگم، شما زمانی که وارد میخوام به همین کارآموزی برسم، شما زمانی که وارد شغل خودت میشی به عنوان یک کارشناس استخدام میشی، شرکت این پلن رو برای شما چیده که بله حالا یه سری آموزش‌ها به شما بده، یک سری به قول معروف توضیحات مدارکی در اختیار شما قرار بده، ولی بتونی براش یه سری خدماتی رو ارائه بکنی، یه سری مشکل رو رفعش بکنی. اینه که شما داخل دوران کارآموزی شما صرفاً یادگیرنده اید. درسته. یعنی این به قول معروف به اصطلاح انتظار از شما نمیده که مثلا یه کار صنعتی برای اون واحد صنعتی انجام بدید، از که مثلا مسئولیتی شما ندارید. خیلی خلاصه میخوام بهتون بگم، شما مسئولیتی ندارید در قبال اون واحد صنعتی، صرفا یادگیرنده هستید، مثلا آرامش خاطر به خودت. ولی زمانی که شما میرید سر کار، نه، مقصد جایی که کارآموزی نداشته باشه، شما از اول به عنوان کارشناس وقتی وارد میشی، از هر عنوان شغلی که وارد صنعت میشی، باید بتونی به اون واحد، به اون افراد، اون مجموعه کمک کنی. اگر نتونی کمک کنی، خودت طبیعتا خودت زیر سوال میری. کارآموزی رو خیلی جدی بگیرید. یادم خودت جزئیاتشو تایپ کرده بودی و میگم خیلی مهمه تو بحث مصاحبه، تو بحث اصطلاح زمینه کار خیلی مهمه. واقعا همینطوره. بحث نکته به نظر مهمترین نکته هم که گفتی این بحث اینه که وقتی کارآموزی که میری دیگه اشتباه بکنی بپرسی، به اصطلاح دارم مثال بزنم، به اصطلاح عامیانه هر چقدر میخواد آدم گیج بازی هم در بیاره، خب کسی کارش نداره. کارآموزی اومدی اینجا، اصلا اسمت کارآموزه، ولی وقتی که میری به عنوان اصلا اولین تجربه کاریت شاید اینجور باهات برداشت نشه. یعنی به عنوان یک به اصطلاح چی میگن، کارآموز که اون موقع دیگه نیستی، یه فرد تازه کار حساب میشی و مقداری این حساسیت نسبت بهت وجود داره، خصوصا نسبت به حال همکارای دیگه که بخوان، مثلا دارم مثال میزنم، مثل اینمونه که بخوای بری سر کار، خب به عنوان کارشناس مثلا بهره برداری، بعد مثلا سر یه دونه شیر مثلا بخوانی، مثلا دارم مثال میزنم، یه دونه شیر رو نتونی بلد باشی باز کنی یا بفهمی که الان بازه بسته است، خب شاید مسخره عام و خاص بشی تو فضای کاری، یا مثلا این سری نکاتی که مثلا خیلی کوچیک و بدیهی باشه و احیانا حالا انسان سهل انگاری کرده و مثلا اینو نمیدونه، ولی خب تو محیط کار وقتی متوجه میشین که مثلا همچین موردی بلد نبودی، شاید به اصطلاح برای بقیه هم تعریف بکنن و شما به مقداری شخصیتتون چی میگن مورد بررسی قرار میگیره. ببین محمد یه چیزی بگم. اول از این که خب حالا توی صنعت خیلی از واقعا شرایطی که پیش میاد، خیلی از به قول معروف موقعیت‌های حساس و تصمیم گیری
نیاز به تجربه داره، یعنی درسته. کلا دست شما منکرش نمیشین. ولی خب متاسفانه حالا برسیم به اون چالشه که گفتم تو کار شروع شدن. این محمد متاسفانه اشکالی که تو دانشگاه وجود داره اینه که صرفا زوم شدن روی بحث تئوری. من گفتم شما به وقتی وارد سند میشی پی اف دی یا پی ان آی نتونی بخونی، مثلا انگار مثلا مهندسی شیمی هستش. درسته. مثلا متاسفانه داخل کورس‌های دانشگاهیمون خیلی کم واقعا به بحث پی اف دی یا پی ان آی و اون استانداردهایی که داره میرسه. من اینکه مثلا طرف مثلا دارم میگم با مجموعه شما با هر مجموعه مثلا ارتباط داشته باشه، یه دو دوره ببینه که بتونه مثلا اونو ترسیم کنه حتی و بدون تو سند این گیرین خودش رو از آن بکشه بیرون. کارآموزی به این جهت که از جهت اهمیتش اینه که به شما کمک میکنه که چه چیزهایی رو باید یاد بگیرید داخل دانشگاه. متوجه بشی چیا بلد نیستی. احسن. ببین اول از اینکه بهت بگم داخل سند شما هر چیزی که یاد بگیری کم بگیره. درسته. یعنی شما هر چیزی که یاد بگیری متوجه میشی که بله یه چیز دیگه هستش که شما اگه یاد نگیری بده برات. اینجوری بگم بهت تو شما تو زمان دانشگاه وقتی که هستید و کارآموزی خودتون رو خوب گذروندید میتونید حداقل به نتیجه برسید که آقا بله من باید پی اف دی و پی ان آی دی رو بلد باشم. یا اصلا وقتی وارد محیط کاری میشن باید اول دنبال چه چیزهایی باشن. اون زمانی که وارد یک محیط کاری میشی محمد، اولین و مهمترین قدمی که باید برداری تهیه داکیومنت مرتبط با وارد صنعتی. درسته. اگه پی اف دی یا پی ان آی دی داره اونها به دست بیاری، پروسس دیسکریپشن اگه داره بتونی رو به دستش بیاری جمع آوری کنی و کم کم با اون خودتو وفق بدی و بری جلو. اینه که سعی کنم بچه ها حتما این نقشه فرایندی رو حتی شده در حد ترسیم خودش درست یاد بگیرن، داشته باشنش. یه چی میگن یه درک یه دوره رو حتی اگه بخوان کامل نبینن صرفا سرسری هم به اصطلاح نگاه بکنن اصلا آشنا بشن این آقا غالبش اینطوره فلان جو چیزا نسبت به اینکه هیچ سنسی نداشته باشن. یعنی مثلا این نقشه معمولی پی اف دی هم نتونن لاین اپ کنن و به نظرم بتونن مثلا دوران کارآموزی یه نقشه پی اف دی که به اصطلاح میرسه دستشون برن تو واحد لاین اپ کنن. و منظورم چیه؟ منظورم اینه که مثلا ببینن که آقا لوله‌ای که وارد این مثلا شرکت شده از کجاست، مثلا از اون قسمته، همینجوری وارد میشن و طبق این نقشه مثلا این نقشه راه خب مثلا میبینن الان تو مسیر برج این برجه، بعد حالا بعدش این مبادل حرارتیه این مبادل حرارتیه، همینجوری پیش برن. به نظر مثلا خودشون هم لذت میبرن از این روند. به نظر دوران کارآموزی به نظرم خیلی ایده خوبیه برای پیاده سازی این مورد. و چه مورد دیگه مورد مد نظرت هست میرم باز چه چیز دیگه می‌خواستی بگی؟ ببین محمد تو دانشگاه دوره خودسازیه. ببینید حالا همیشه میگن اطرافیانتون رو خوب انتخاب کنید و اینا تو مراحل زندگی این صدق میکنه ولی تو دانشگاه به نظر من بیشتر. ببین دانشگاه واقعا یک موقعیتیه که بتونی خودت رو طبق پارامترهایی که مد نظرت بسازی. اول از اینکه وقتی وارد دانشگاه شدم وارد دانشگاه میشم برای خودم یه اتفاق افتاد. درسته. با این محیط خیلی بزرگتر روبرو شدم. محیط بزرگتر که دارم میگم به این جهت که خب یک شرایط دیگه قرار گرفتی و باید سری کارهایی بکنی که مثلا ممکن تو اصلا ندونی که آقا باید خیلی چیزا هم نمیشه گفت اینجا. مثلا تو بیرونز دانشگاه مثلا یه جوری رفتار میکردی الان باید مثلا بری دنبال یه چیز دیگه. مثلا ما با مترو معیارات چیه مثلا تو دانشگاه خود چیکار بکنی؟ منظورم اینه که ارتباط اول با یک سری آدمای درست ارتباط گرفتید سعی کنید که دغدغه‌اش رو داشته باشید، پیگیرش باشید، مستمر پیگیری کنید. اگه یه اتفاق بدی هم افتاد براتون تو دانشگاه اینو به عنوان یک
تمرینی برای زندگی آیندهتون در نظر بگیرید. اصلا از اتفاقی داخل دانشگاهتون رد نشید. دانشگاه نهایتاً یک فرصت تکرار و تمرین برای شما، نهایت استفاده رو ازش ببرید و به این نکته هم توجه بکنید که شما وقتی از دانشگاه میگید بیرون خیلی از فرصت رو از دست میدید. درسته. یعنی که تا صفر بچسبید و هیچ فرصتی رو از دست ندید. یه مورد دیگه هم که تو دانشگاه هست، من نظرم شاید موقعی که دانشجو هستین اینو شاید به وفور ببینید که مثلا حالا چی میگن جوتونه، کلاستونه، حالا یه سری رقابت هم وجود داره. ببینید بچه واقعا موقعی که دانشگاه تموم میشه و همتون میرید شهرهای خودتون و حالا به اصطلاح پراکنده میشین، دیگه اون اصلا همچین جوی دیگه اصلا تجربه نمی کنید و شاید همون دورانی که فکر میکنید خبریه، مثلا شاید بترسید از اینکه یه دونه ارائه برید مثلا تو سر کلاس برید، خب شاید بعداً همون کم کلاسی دیگه نبینید. اصلا من یه سری از هم کلاسی خودمون رو ترم 1 2 دیدیم، بعدش دیگه ندیدیم، بعدش مثلا یه سری از بچه‌ها رو بعد ترم 6 دیگه ندیدیم و مثلا دارم مثال میزنم موقعی که ما 30 نفر وارد شد با 30 خورده این نفر، این حالا ورودی دانشگاه 30 نفر بود ولی با سری سهمیه‌های دیگه هم 30 خورد، مثلا 33 34 فکر کنم نفر بودن و مثلا تا ترم 6 که بودیم دیگه 15 نفر در واقع بودیم که داشتیم پیش میرفتیم و حالا هر چقدر مثلا موقع فارغ التحصیلی هم تقریبا همون 14 15 نفر فقط. یعنی در واقع شما تا نصف نصف هم ورودیاتون تا آخر دانشگاه اصلا شاید نباشن پیشتون. یه سری‌ها تغییر رشته میدن، یه سری‌ها حالا میرن برنامه‌های دیگه‌شون رو مثلا دنبال میکنن، یه سری اصلا مقدار حالا شاید عقب بیفتن، حالا مقدار بعدن جبران بکنن و واقعا یه سری مواردی هست که تو دانشگاه مثلا تجربه میکنید ولی بعداً متوجه میشید که فقط زندگیتون هدر دادین. یه موردش اصلا واقعا یکی از موردش اینه که درگیر یه سری روابطی بشی که چی میگن به اصطلاح دامنگیرت بشه و اصلا باعث میشه افت تحصیل پیدا بکنی یا هر چیزی که هست. حالا تجربه زیادی از بچه‌ها رو مثلا که بخوای بشنوی واقعا در دانشگاه‌های مختلف اینه که ترم 1 2 مثلا درگیر روابط عاطفی میشن، عاشق میشن، خب اصلا گوشه‌گیر میشن، خب در حالی که بیرون دانشگاه که برن اصلا دیگه متوجه میشن که الکی فقط یکی از طلایی ترین دوران زندگیشون از دست دادن که نه خبر نداشتن. خب حالا امیر عباس ما بحث دانشگاه رو میخوایم ببندیم. بحث امریه حالا در مورد اینی که بعد از دانشگاه امریه گرفتی، در مورد امریت بگو که و بعدش هم بریم دوران کلا در مورد از فارغ التحصیلی تا اولین تجربه کاری. میخوام الان این بازه رو بیام مد نظر قرار بدیم. بله ببین محمد، خدا رو شکر حالا من واقعتش فکر میکنم امریه که گرفتم خیلی بهم کمک کرد. اولین دلیلی که باعث شد خیلی کمک بکنه که توی تایم مناسبی براش اقدام کردم. درست. چون اینو بدونم توی تایم مناسبی برای امریه گرفتن اقدام بکنی شانسشون رو برای گرفتن امریه خیلی بالاتر میده. و اینکه سربازی کلا من قول سربازی دورانیه میگذره میره، حالا زیادم وادتش و خودم چون خیلی روش هرس خوردم. امیر عباس من یه سوالو در واقع جا انداختم، چرا ارشد نخوندی؟ ببین محمد، من واقعاش وقتی با دو تا از این استادام که استاد خودم که صحبت میکنه، حتی یکیشون خیلی اصلا ناراحت بود وقتی که داخل حافظه خودش میخواست منو راه نده، آره تو چرا تو اصلا ارشد نخوندی و اینجور چیزا. ببین محمد، من کلا هدفم به بحثم اینه که شما زمانی که میخوایی هر عملی رو انجام بدی، هر قدمی رو که میخوایی برداری، بعد ببینید که آقا ماورای اون قدم مرحله بعدی اون قدم چیه. واقعا داستانی که وجود داره اینه که من میخواستم وارد صنعت کشور بشم، خاطر که میخواستم بیس مالی خودم قوی تر بکنم. درسته. و باور کنید یعنی الانی که من با شما دارم صحبت میکنم خیلی صادقانه، شما ارشد خوندن نه تنها هیچ کمکی به شما نمیکنه، بلکه شما رو از خیلی از مسیرها واقعا شما محدود میکنه. خیلی از آزمون‌ها هستن که شما رو اصلا
به عنوان کارشناسی ارشد شما رو قبول نمی‌کنه. من خودم دلیلی که داشتم این بودش که نیازی ندیدم که به قول معروف برای سند ارشد داشته باشم و اینکه کارشناسی اونم نسبتا خوب، یعنی دانشگاه نسبتا خوب، به معدل نسبتا خوب، یعنی به نظرم اون بیسی که ما می‌خواستیم به من داد. اینکه کارشناسی ارشد کلا الان این مدارم با توجه به وضعیت جامعه، من اینکه شما مثلا خود بیس مالی داشته باشید، چون اصلا پدرت مثلا چه میدونم ما 20 میلیون تا مثلا به پول بده تو بخوای مثلا بری اونجا نیازی که مثلا یک جوون نیاز داره انجام. من خودم ترجیح دادم برم سمت سربازی و برای کسایی که میخوام برن سمت سرباز اصلا این به قول معروف ارشد رو پیشنهاد نمی کنم، مگر اینکه بچه ها خودشون یک برنامه خیلی خفن داشته باشن برای بعد از سر کارشناسی ارشدشون بخوام مثلا به وسیله برسن. مثلا کلا میخواد یک فردی شاید مثلا خودش دوست داره بره استاد دانشگاه بشه، یا بخواد بره هیئت علمی بشه، یا اصلا بخواد اپلای کنه، این راه خوبی ارشد. ولی واقعا برای کسی که میخواد وارد صنعت بشه اصلا ارشد پیشنهاد نمیکنم. من خودم همینطور به نظرم اینجوریه که آدم با همون لیسانس بره سربازی و برگرده بخواد بیاد کار کنه، حالا میتونه بعداً هم ارشد بخونه نهایتاً بعد سربازی، واقعا اوکی تره، تازه میتونه آزمون‌های استخدامی و چیزای دیگه هم ثبت نام کنه. یه مورد هم که به نظرم خیلی خوبه بهش اشاره کردی، بحث بیس مالی. من یه مثال براتون بزنم. فکر کنید میانگینه حالا به طور متوسط 22 سالگی اگه لیسانس بگیرید، 24 سالگی هم فکر کن 2 سال هم گیر سربازی هستی، 24 سالگی تمومی، یعنی هم لیسانس گرفتی هم سربازی رفتی. بعدترش در سن 24 25 سالگی میتونی تجربه بعد از یک سال دیگه تا 25 سالگی اولین تجربه کاری تو چه رقم میزنی. تو الان 25 سالته، تازه وارد یه کار شدی، اصلا بگو مثلا میانگین الان مثلا چقدر 25 تومن 30 تومن هم داری میگیری. خب حالا در نظر بگیر 22 سالت شد تا بعد میری ارشد میخونی. ارشد اسمش 2 ساله، خب خیلی 3 سال طولش میدن، خب و بیشتر. مثلا فکر کن مثلا 22 23 در واقع لیسانست که تموم میشه، تا سن 25 26 تو این مایه ها شما تازه کارشناسی ارشد تموم شده. حالا 26 سالت مثلا بگیم 22، حالا شدی 24 هستن در بهترین حالت، یا اصلا 25 سالته، تازه میخوای بری سربازی. رفتی سربازی بعد 2 سال، یا اصلا تو بگو 1 سال یا هر چیزی، 26 27 سالته، تازه باید درگیر این بیفتی، حالا دنبال این بیفتی که اولین تجربه کاریت رو تجربه بکنی یا بری یه جای استخدام بشی. اونم چون دیگه کارشناسی ارشدی هر کاری رو دیگه قبول نمی‌کنی، هر کاری به پرستیژت نمیخوره. خب چون کارشناسی ارشدی هر شرکتی هم مثلا نمیاد تو رو استخدام بکنه، میگه تو کارشناسی ارشدی باید حقوقی که مثلا به یه کارشناس ارشد میدن با کسی که فوق دیپلم الان مثلا وزارت نفت داره میگیره فرق میکنه. خب و برات چالش واقعا چالش برانگیزه. یا مثلا کسایی که میرن دکترا میخونن، خب فکر کن در نظر بگیر دیگه تو تا مثلا 30 سالگی 32 سالگی تازه اون موقع میتونی یه سری درآمدهایی رو تجربه بکنی، میتونی لابلاش کارهای مختلف دانشجویی انجام بدی یا کارهای آزادی انجام بدی، ولی واقعا خیلی فرق داره و تفاوت داره نسبت به این چیزی که چیزی که درسشو خوندی کلی داره زندگیشو میکنی بریم مثلا پول در بیاره. دارم مثال میزنم، یه موقع هست یه کسی مهندس شیمیه، خب و داره کار مثلا کجاست که بره پتروشیمی کار کنه، یا اینکه بخواد دوران دانشجویی بخواد کنارش یه پوسترایی بزنه. دارم مثال میزنم. یه موقعی هست یه کسی میاد حرفه‌ای اصلا کارش میشه طراحی پوستر، این بحث جداست. برای بحث دانشجویی کارهای دانشجویی خوبه، ولی برای بعدش برای پسری که حالا پسر یا خانمی که حالا هر کسی خب 25 سالش شده دیگه واقعا اذیت کننده است که بخواد پول تو جیب از باباش بگیره یا هر موردی که هست و اذیت کننده است. حالا اینو در مورد این بحثم این که دیگه از کی به بعد اذیت شدی نسبت به اینکه اصلا پول بگیری از خانواده‌ت، هم اصلا این موضوع به نظرم خوبیه که اصلا در موردش صحبت بکنی. امیر عباس ببین محمد یه چیز من تو بگم. اول از این که خب حالا من خودم انتخابم این بود که نرم سمت به اصطلاح ارشد. ببین شما زمانی که سنت میره بالاتر ممکنه به سن نیازهای برخورد بکنی که
حتی اگر مثلا دارم میگم خانواده‌ام بتونم برات برآورده کنم، خودت هم زیاد دوست نداشته باشی که این اتفاق از سمت خانواده برات بیفته. چی درسته. میگم بهت؟ آره مثلا ما زمانی که مثلا توجه به شرایط امروزی جامعه، شما زمانی که بزرگتر میشه، سنت میره بالاتر، یک سری نیازهای پیدا میکنی که یه نیاز به هزینه کردن داره. مثلا شما دوست داری فلان گوشی داشته باشی، دوست داری نمیدونم فلان لباس بپوشی، یه سری روتینه زندگی داشته باشه برای خوده، مثلا ماشین رو داشته باشی، موتور رو داشته. مثلا تمام دوستای من هم ماشین داشتن هم موتور داشتن. من می‌خواستم اینو ارشد بخونم، مثلا با پای پیاده که چی بشه راجی اینه که آره کلا دوران سختیه. یعنی از این جهت که شما حتی پدر مادر این طور رو بهت میزنن که یا واقعا نیاز داری بیشتر به پول بدی یا اصلا کلا سپورتت کنیم به نظر مالی. حتی ممکنه یک سری افراد هم باشه که واقعا پدر مادرشون این امکان نداشته باشه، درست. سری شرایط مالی واقعا براشون برنامه. چون من یادمه ارشد ثبت نام کرده بودی و همزمان با امریت دیگه شده بود که تو میتونستی یا ارشد ادامه بدی یا باید بری امریه. آره من خیلی خانواده‌ام اتفاقا خیلی اصرار داشتن که من برم ارشد. میگفتن که مثلا بیا اینجا محبوط دارید برام حساب. حتی من پیش ثبت نامی هم کردم برای ارشد خوندن اینا، ولی واقعیتش رفتم مشورت کردم با خیلی و اینکه من ناراضی نیستم. درسته الان که اومدم سر کارت من من میشناسم افرادی رو که از دانشگاه تاپ دانشگاه تهران مدرک کارشناسی ارشدشون گرفتن، ولی اصلا به اون جایگاهی که مثلا دارم میگه به حدشون واقعا نرسیدم و از زندگی اینجوری میتونم بگم عقب. گرچه من یعنی اینا که داریم صحبت میکنیم تجربی بودی که ما خودمون به هر حال محمد دست رو بردیم از نه چیز نسبیه دیگه، هر کسی با تجربه شرایط خودش. اگر همینجا اطرافیان رو نگاه میکنیم، جامعه آماریمون جامعه که جامعه آماری دوروبریامونه، یعنی من با یه دقت بالا و 1% قطعیت 100% ارشد نخوندن دارم میگم. من دور بر نگاه میکنم همه میگن که آقا اونا که ارشد نخوندن راضی بودن، اونا که خوندن میگن کار اشتباهی کرد. درست. مگر اینکه میگن پلنی داشته باشن، برنامه‌ای داشته باشن، انقدر به اون پلن و برنامه اعتماد و اطمینان داشته باشن که بتونن بخوام برن ارشد بخونن. خیلی ها از ترس مثلا سربازی و فرار از سربازی میرن ارشد، خب ولی تا که میخواد فرار کنید. من به نظرم باید من خودم اینجوری بود که میخواستم امریه رو پیگیری بکنم، بعد یه سری حالا من خودم امریه خاتم گرفتم خب و اصلا اوکی نشده بود و یه سری چی میگن به اصطلاح چون اواخر سال پیگیری میکردم و اینا خیلی از شرکت اصلا تعدیل داشتن اینا به اصطلاح ورودی نمیگرفتن این سری پروژه ها و اومده بودم رفتم گفتم واقعا بزنم به سیم آخر، رفتم ثبت نامه سربازی معمولی زدم خب و لابلاش دیگه قبل از اینکه بخوام اعزام بخورم یه ماه عقب انداختم و یه امریه مثلا اوکی شده بود و واقعا مهمه یعنی برید حتی اگه شده سربازی معمولی یا حالا یه سری پذیرش سمت و سوی محله خودشون یا یه سری مواردی هم هست که میتونه مثلا یه سری جریاناتی براتون به وجود بیاد که مثلا کسری خدمت بگیرید، اینا رو واقعا پیگیر باشید، خیلی خوبه. یعنی یه سال مثلا از خدمتت کم بشه میدونید چقدر میتونید جلو بهتر بیافتید. خب امیر عباس امریه گرفتی، حالا ما برای بحث امریه هم باز قرار شد که یکی دیگه از بچه‌هام بیاریم مفصل‌تر در مورد امریه‌های مختلف هم صحبت بکنیم، ولی در مورد امریه صحبت کن و تا اولین تجربه کاریت تو این بازه زمانی. ببین محمد امریه گرفتن اول از اینکه سربازی اینو بهتون بگم و خودم اشاره کرد یه دورانی میگذره، یعنی اصلا زیاد روش هرس نخورید، واقعیت دستم ارزش نداره بگم. ولی خب خیلی بهتره واقعا شما میتونید این به اصطلاح امریتون رو داخل یک سربازیتون داخل یک محیط صنعتی بگذارید. اتفاقی که برای خودم افتاد، خب من رفتم توی شرکتی که
تو کار راه اندازی، پیشرو اندازی و بهره برداری از واحد صنعتی بود، اون بحث دید دادن است. بحث این که من باید چه چیزی رو یاد بگیرم و اینکه چطور باشم تو محیط کاری، بحث رفتار با مدیر خودته، بحث رفتار با همکار خودته، سری مهارت‌هایی بود که حالا این امکانی که داده بودن به ما امکان خوبی بود که استفاده از این سری امکانات رو به دست آوردیم که بتونیم داخل کار خودمون رو به کار بگیریم. حالا سربازی و گذروندنش کلا بخش مختلفی داره. بخوایم ریز بشیم کلا حالا شاید از بحث جلسه‌مون هم خارج باشه، ولی بخوام یه خطیش رو بگم که دیگه حالا موضوع بچه‌ها بشه توی موضوع، اینی که بچه‌ها توی دوران سربازی هم سعی کنید خودتون رو قوی کنید. یعنی اگر به قول معروف سختی می‌بینید، چه می‌دونم به قول معروف اذیتی میشید، این رو هم به کار بگید برای پیشرفت شخصیتی خودتون. باور کنید که همه اینا جمع میشه شما کمک میکنید که زندگی موفق‌تر در ادامه مسیر داشته باشید. و واقعا حالا خواهشم که دارم از همه مسئولین که توی این زمینه دارن کار میکنن و بچه‌ها، این کارا بچه که هستن واقعا کسی که تو شرکت دانش بنیان دارن کار میکنن، این امکانات رو به بچه‌ها بدن که بتونن خودشون نشون بدن داخل این سری زمینه. خیلی خوبه، متشکرم امیر عباس. خب امیر عباس، امریت تموم شد، یعنی تو الان رفتی امری خاتم گرفتی، پروسه تموم شد به اصطلاح، یه سری تجربه‌های کاری هم داشتی توی اون فضا به اصطلاح و فارغ التحصیل شدی. من به اصطلاح حالا کم و بیش باهات در ارتباط بودم، حالا چه مقدار اون ناراحتی که هست، حالا مثلا تا اینکه بخواد آدم اولین کارشو پیدا بکنه، چه حالا پروسه دیگه که هست، در مورد این پروسه صحبت کنه که آقا چقدر طول کشید از بعد از که تو عملیات تموم شد تا اولین تجربه کاریت؟ میکنم از 4 تا 11 6 ماه تو 6 آره حدود 6 ماه بعد اولین کارتو در اون پیدا کردی. درست. ببین محمد، چیزی که مهمه بعد از حتی تو دوران سربازیت و بعد از اون، اینکه خودتو آماده نگه داری. درست. من خب کاری که میتونستم بکنم تو اون زمینه که مثلا خودم آماده بکنم برای اینکه آزمون بتونم بدم، خودم آماده نگه می‌داشتم، مثلا واحد صنعتی یاد بگیرم، دوره‌های متفاوت رو یاد بگیرم. ولی خب واقعا دوران ممکن سختی پیش بیاد، مخصوصا که حالا دولت که عوض میشه، سیاستشون برای استخدام عوض میشه. درسته. من خودم حقیقت بخوام بگم قبل از سالا که تو این کار جدیدم شروع به کار کنم، 2-3 تا موقعیت شغلی خوب بود. البته چیز داخل پرانتز بگم، حالا اول صحبت اونم گفتم، مهندسی شیمی محمد واقعا از نظر بازار کار اوضاعش بدکی نیست. یعنی حتی شما میتونید داخل به اصطلاح آزمایشگاه ها به عنوان که فردی که داخل سمپل میگیره، چه میدونم مثل آنالیزا روش انجام میده و اینا، بتونه فعالیت بکنه، حتی تا این حد هم میتونه کار بکنه و حتی به عنوان یک سری کارشناس تولید، یعنی شما به خط تولید یک محصول هم میتونه نظارت و بازدید داشته باشه. مثلا تو موقعیت شغلی خیلی خوب برام وجود اومد. خیلی خوب نمیتونم بگم، منظورم اینه که تو صد موقعیت شغلی داشتم ممکنش کنم باحال. آره داشتم بهت میگفتم مثلا تو موقعیت شروع کنم الان. آره فیلم دار دوباره بگو. اوکی. خب ببین، من واقعیتش وقتی که سربازیم تموم شد، دوست موقعیت شغلی هم برام درست شد. درسته. یکیشون که خیلی خوب بود، حتی من براش 2-3 مرحله مصاحبه دادم، ولی خب سری شرایط نامشخص، یعنی من اینجوری بود که نزدیک 20 نفر آدم ندیدم اونجا. حالا خاطری که آمادگی خوبی داشتم اون موقع، مثلا از 20 نفر من یه بنده خدای دیگه قرار شد. درست. مصاحبه 100 صفحه فرمم پر کردیم و اینا. حالا خب سری دلایل نامشخص اصلا کنم به من دیگه زنگ زد. این موقعیت خوبی بود، خیلی شرایطش میتونست به شرایط زندگی کمک خوبی بکنه. و اینکه یه موردی که هست
من میخوام اتفاقا وسط صحبتات اضافه کنم. بچه پیش میاد برید یعنی بعد از فارغ التحصیلی برید یه جایی و مصاحبه خوبی بدین ولی رد بشین به جلل کاملا سلیقه‌ای، یعنی واقعا خیلی وقتا با خودتون برداشته، یعنی چی میگن این در واقع برداشت بدی نسبت به شخصیت خودتون که آقا شما رد شدین از یه آزمون نکنید. دقیقا محمد، اصلا محمد چیزی بگم به مصاحبه ای که پدیده کاملا سلیقه‌ایه. یعنی شما مثلا ممکنه برید داخل اتاق همه توانایی از نظر کاری این کاری هم که میخواد نه تنها داشته باشید بلکه بیشتر هم داشته باشید، درسته. اصلا قیافت خوشش نمیاد، خیلی روشت بگم تو رد میکن. حالا ما تازه آقا مثلا از دو سه تا سه تا بود مسابقه تخصصی داده بودیم و به ما اکسپت مسابقه تخصصی هم داده بودن. درسته. ولی خب میگم همین چیزی خود داریم میگه سر یه سری دلایل نامشخص، مثلا من تا میشناسم این نفری رو یک جا مشغول کار شده بود، بعد از یک ماه گفتن که آقا فلانی امتیازش از شما بیشتر بوده، ببخشید تو برو بیرون میخوام بیاد سر جون. من دقیقاً هستش. درسته. میگم کلا یه سری یک ساعت جان قربانت. اوکیه. خیلی از بچه‌هایی که دارن نگاه میکنن اینی که مثلا تو میگی یه دو سه تا رفت مثلا این دو سه جا رفتم مصاحبه، خب این براشون گنگه. خب برامون اینو بیشتر باز کن که آقا مثلا تو چجوری الان مثلا چجوری آگهی میگشتی، رزومه میفرستادی، یه سری شرکت ها رو در آوردی براشون رزومه فرستادی، اصلا این در مورد این پروسه صحبت کن لطفاً. ببین محمد چیزی بود بگم، اولین داشته باشید شما وقتی داخل دانشگاه خودتون نشون میدید، حالا یکی از خوبی های دانشگاه صنعت نفت اینه که شما با افراد صنعتی خیلی زیادی روبرو میشید. درسته. مثلا اینه که مثل خودت که مثلا آقا من میدونم حالا تو با افراد زیادی در ارتباط اینا، ارتباطاتت میتونه کمک بکنه در این چی؟ یعنی حتی مثلا تو بگن که آقا فلان شرکت داره نیرو میگیره در این حد، درست. یعنی البته هیچ کاری نکنن، یعنی مثلا نه برات رو بزنن نه برات پارتی بازی کنن، به اصطلاح فقط بگن آقا فلان شرکت داره نیرو میگیره. همین قدر که باشه به تو این کمک میکنه که آقا به نیرو انسانی و شرکت رزومه بدی و شانس خودت رو برای اون کار افزایش بدی. اینو میخوام بهت بگم که اولین و مهمترین قدم اینه که تو با افرادی ارتباط بگیری که احتمال میدی که مثلا داخل سند حضور فعالی داشته باشن. مثلا اگه آقا میگم فلان جا، مثلا من خودم جایی که مشغول کار هستم، اصلا اتفاقی که برام افتاد این بودش که یک نفری که تو اصلی کار میکنه میگه با فلان شرکت داره نیرو میکنه، اگه میخوای باش رزومه بفرست. آزمونم حالا پارسا برگزار کرده بود، گفت بگه آقا بخوایی رزومه تو بفرستی باش رزومه فرستادم و به اصطلاح حالا مصاحبه رو باید بهش اشاره میکنم، مصاحبه و تو چیزا و ما رو مشغول به کار شد. آگهی ها هم مثل سایت های کاریابی هم هستن، گرچه واقعا باید شما پیشنهاد میکنم که اگر که شرایطش بود، داره متاسفانه ما میگم این بحث صنعت نفت و گاز چیز مشخصی دیگه، حالا چیزیش که مثلا ما بگیم آقا حالا ما بخوایم برای این دولت تبلیغ کنیم، برای دولت تبلیغ کنیم، بحث استخدامی تو حوزه نفت و گاز مقداری بحث سلیقه‌ایه. من یادم پارسال نزدیک چند صد نفر هستن در خودم سرباز بودن، سال 402 چند تا ما آزمون داشتیم پشت سر، مثلا حولیه خلیج فارس داشت، کرمانشاه داشت، مثلا همه جایی. یادمی که بچه‌ها درگیر آزمون بودن، ولی ما متاسفانه مثلا دارم میگم از مرداد پارسال تا به الان آزمون سراسری نداشتیم جز پتروشیمی خاک که الان مثلا اونم 4 نفر فقط برای سند بردمنی میخواد که اونم باید سابقه کار داشته باشی و تو چیزا. اینی که اگر واقعا شرایطش داشتید آزمون بدید، سعی کنید با آزمون وارد این مجموعه بشید. چرا؟ شما وقتی با آزمون وارد این مجموعه میشید امنیت شغلتون خیلی بیشتر میشه
اون چارچوب پیشرفتتون کاملا مشخصه و اینکه اون حق و حقوقی رو که تعریف میشه به عنوان یک نفر داخل یک شرکت کاملا تو تعلق. حالا با رزومه وقتی میخواد برید یا مثلا ما به اصطلاح با بدون آزمون میخواد وارد یک شرکت بشید، ما با خیلی که صحبت میکنم بچه‌ها میگن که مثلا ممکنه اصلا اندازه شغلمون خیلی پایین باشه و مثلا محصول کاری پروژه‌ای، چون یه عده‌ایشون در واقع نیروهای پیمانکاری میشن و مثلا با خود کارفرما مستقیم ارتباط ندارن، یعنی مستقیم با خود پتروشیمی در ارتباط نیستن، با یه پیمانکاری اومده اینا رو آورده. دقیقا اینی که سعی کنید بیشتر با کارفرما قرارداد ببندید. یعنی من تجربه خوبی که خودم الان دارم اینه که بخاطر اینکه با کارفرما مستقیم قرارداد دارم و شرایطم شاید خودش خوبیه، یعنی خودش رو که به نسبت اینکه مثلا حالا بدون زمان زیادی سپری کردم وارد کاری شدم شاید خوبیه. خب خیلی مخالی، خدا رو شکر. پس همین عباس تو پیشنهادی که میکنی اینه که از طریق حالا ارتباطاتی که در دوران دانشگاه دارن یا ارتباطاتی که میتونن الان بسازن با افرادی که الان تو صنعتن، دارم مثال میزنم، با افرادی ارتباط بگیرید که دارم مثال میزنم، یکیشون شاید کنگان کار کنه، یکیشون اصلی کار کنه، حالا شاید از دوستاتونه، از سال بالاییاتونه، از حالا افرادی که دور و برتون هست، یا میتونید اصلا ارتباط بگیرید خودتون، حالا لینکدین یا مثلا توی لینکدین هم جان بکن. به اصخایی میکنم. ببین محمد، واقعا بهش رسیدم و تو وقتی که داخل یک زمینه کاری فعالیت میکنی، برای اینکه بتونی به حقت برسی 2 چیز لازم. یک، بس ارتباطاته که بهت گفتم تو صحبتامون که مثلا خیلی ممکن میگن فرنی اصلا خودشیرینه. درست. 2، قدرت توانی نشون دادن و مهارتت. آفرین. اگه نتونی مهارت نشون بدی، مثلا مهارت چه دردی میخوره. مثلا مثل میمونه که مثلا در مورد فوتبالیستی بگه ما روم نمیشه مثلا جو به 100,000 نفر فوتبال بازی کنه. درست. مثلا رویشو ندارم، ببین به درد نمیخوره اصلا این اصلا فوتبال بلد نیستش. حتی همینه، شما وقتی میرید وارد مسابقه کاری میشید باید اون کارفرما به اون به قول معروف کسی که میخواد از مصاحبه گیرنده برسونی که آقا من قدرت کار کردن داخل مجموعه شما رو دارم. من اینو به دوست از بچه‌ها گفتم باور کنید من اگه برگردم اگر کاری که میکنم داخل دانشگاه یه فایل اکسل درست میکنم، درست، و افرادی که ارتباط گرفتن به خدا اسمش رو می‌نویسن، سمتشون رو جلوش می‌نویسن، شما تلفن جلوش می‌نویسن. درست. ببین محمد به درد میخوره اصلا. خیلی وقتا شما میرید بهشون ارتباط میگیری واقعا به درد بستن میخوره، به درد میخوره. ولی خب میگم این کاره به نظرم خیلی خوبه و آره میدونی تو این مسیر چیز قطعی وجود نداره، ولی تو هر کاری بکنی درصد موفقیت رو میبری بالاتر، درصد اینکه ارتباط خوبی بگیری رو میبری بالاتر. و اینکه یه موردی که به نظرم باز خیلی مهمه تو این جریان اینه که فکر کنید، الان دارم مثال میزنم، فکر کنید شما بهترین مهندس شیمی تو کل ایران هستین، یعنی شما یه دونه بیشتر نیستین، اونم برای نمونه یه دونه بیشتر نیستین. خب تا زمانی که ابراز نکنی، صحبت نکنی، حالا چه تو رسانه ای باشی چه افراد بشناسنت، کی میدونه الان شما بهترین مهندس شیمی هستن تو کل جهانی؟ کی میدونه واقعا؟ فکر کن یه دونه بنز تو خونتون ساختی، خب مثلا فکر کن یه آدم مخترعی هستی، یه دونه بنز از اون شرکت بنز اصلی هم بهتر تو خونتون ساختی. تا زمانی که نتونی اینو خوب نشون بدی، پرزنت کنی به کل جهان، کی میدونه؟ کسی نمیدونه. خیلی وقتا ما درون خودمون فکر میکنیم که ما که اینقدر توانایی داریم، ما که اینقدر مثلا چیزهای مختلفی از خودمون داریم که میتونیم ابراز بکنیم، چرا انقدر مثلا به اصطلاح کم توجهی میشه به ما، کسی قدر ما رو نمیدونه. نه عزیزم، کسی مثلا از وجود تو آگاه نیست اصلا. خبر دقیقا همینطور. یعنی من نگاه میکنم ببینم که خیلی از دور و بریوم که میگن آره ما کاریمو مهندس دیدیم، مثلا خیلی میگن اونایی که مهندسن بیکارن، هر خونه 2 تا مهندس داره و
هر دو داشتن بیکار دیدیم شنیدیم میام باشن صحبت میکنم میبینم که اصلا اول از اینکه زمینه این که رفتن شغل جستجو کردن برای شغل پیدا کردن زمینه اشتباهی. این برای خودم داخل یک شهرستانی هستم که اصلا خودم تو زمین نفت گاز اصلا فعالیتی نداره. درسته. من نمی‌تونم داخل شهر خودم آقا دنبال کاری باشن که مثلا دارم میگم تو این زمین فعالیت کنم، یا باید برم دنبال یک شغلی که با درآمدی که اصلا قابل قبول نیست برای من واردون بشن. درسته. یعنی آقا بلنشم مثلا جستجوی خودم ببرم سمت جنوب کشور، سمتی که آقا برقال نفت و گاز زیاده. یکی اگه شما مثلا دارم میگم انتخاب کنید داخل تهران زندگی کنید با حقوق محدودتر میتونید داخل اونجا کار بکنید. ولی خب میگم کار پیدا کردن واقعا اونقدرها هم سخت نیست. میدونید اولین تجربه کاریه که در واقع برای چون آدم ناآگاهه سخته، ولی بعدش این اولین تجربه الان بعد از اولین تجربه کاری دیگه همین الان دارم مثال میزنم خدا نکنه همین الان میخوان اخراجت بکنن تو اون ترسی که قبلا داشتی دیگه نداری، دیگه میتونی قشنگ یه کار دیگه ای برای خودت به اصطلاح پیدا کنی. خب و این ترس میشکنه. آره من حالا به بحث این که وجود داره اینه که شما هر اتفاقی که برات میفته داخل زندگی تجربه جمع درسی رو ازش برمی‌داری. یعنی که من حالا توصیه‌ای دارم به بچه‌ها که یک جایی برید سر کار، حالا درسته کار رفتن من دارم میگم یک جایی برید سر کار که در حدتون باشه. درسته. روک بگم یه جایی نرید که مثلا دارم میگم خدای نکرده بخوان از تو بیگاری بکشن، هیچ ارزشی قائل نباشن برای به اصطلاح شخصیت شما، جایگاه علمی شما و صرفا این سری کار رو انجام بدید که اصلا متناسب با رشته و اون زمینه کاری شما نیستش. اینه که امیدوارم که واقعا این زودتایی بحث آخه میدونیم امیر عباس دارم مثال میزنم. فکر کن الان تو دکترای مهندسی شیمی باشی، خب بعد یه کار دیگه غیر مرتبط که بری، درسته دکتری مهندس شیمی هستی ولی شاید مثلا دارم مثال میزنم خب بخوای توی یه دونه لوازم خانگی کالا بفروشی، اوکی مثلا فروشندگی اونجا درسته، اونجا نباید انتظار اینو داشته، یعنی داری با یه در واقع اتفاقا با یه شخصی داری میری که الان تو شاید 0 کیلومتر اصلا باشی، به اصطلاح یه کارآموز خیلی ساده فروشندگی باشی، نباید این انتظار داشته باشی که من الان دکترام دارم فلان جا دارم کار میکنم و هم حقوق خاصی نمیگیرم و فلان و یا بخواد از درون در واقع خودخوری کنید. منظورم اینه که هر کاری که اگه همین آدم دکترای مهندسی شیمی توی پتروشیمی باشه نفعش واسه اون فضا خیلی خیلی بیشتره تا اینکه بخواد یک کار غیر مرتبط باشه. یعنی بحث اینه که خیلی وقتا شما یک کار غیر مرتبط که میرید دیگه به عنوان یک کسی که شاید هیچ سوادی نداشته باشه توی این زمینه با شما هیچ برخواستی اونقدر نداره. مثلا دارم مثال میزنم، فکر کن یه پسر 18 ساله با مثلا شما که 26 سالتونه 27 سالتونه یه دونه لیسانس هم دارید، دوتاتون وقتی میرید اسنپ کار میکنید دوتاتون یه مأموریت دارید انجام میدید، حقوق تفاوتی که نداره که شما مثلا مسیر خاصی رو طی بکنید یا چیز دیگه یا از این مهارتتون بتونید اونجا استفاده کنید. من چیز بگم کاری که داخل سایت صنعتی انجام میگیره دلیل این که مثلا شما یا بنده رو به عنوان یک کارشناس بهره برداری کسی که لیسانس یا فوق لیسانس مهندسی شیمی گرفته اینکه آقا یک اکشنی میده داخل سایت، یک حرکتی انجام میده، ولد رو باز بسته میکنه، پمپی رو استاپ میده، نمیدونم دمایی رو ببره بالا، اینی که قدرت تحلیل رو ببره بالاتر. درسته. اینی که دلیل این که مثلا شاید مثلا خیلی از کاری که بیاد از بیرون نگاه کنه میگه آقا مثلا این کار رو شاید دیپلم بتونه انجام بده. حالا دیپلم که میگه مثلا کسی که اصلا دیپلم نه یک شغلی که یک لیسانسی که اصلا مرتبط نباشه با بحث صنعت، یعنی که نه واقعا این قدرت تحلیل رو به افراد داده شده با توجه درسی که خوندن بتونن تو موقعیت‌های حساس بتونن تصمیم گیری بکنن و میدونی مثلا از خطرهای جلوگیری کنن.
امیر عباس، این اصطلاح که من خودم هم خیلی شنیدم، بحث اینه که یک فردی از بیرون صنعت بیاری، مهندس مثلا لیسانس مهندسی شیمی نداشته باشه و یه چیزایی بهش آموزش بدی، آره میتونه اتفاقا اپراتور خوبی باشه، ولی تا زمانی که شرایط حساسی اتفاق نیفتاده. وقتی که شرایط از حالت نرمال خارج بشه دیگه اون فرد نمیتونه تصمیم گیری بکنه، چون درکی از این فرآیند نداره. بله همینطور. اینی که میگم سعی کنید که شغل مناسبی رو وقت انتخاب کنید. اگر که اینم تو میگه اگرش خیلی مهمه، به نتیجه رسیدی که بخواید داخل صنعت کار کنید. گفتم ما خیلی از دوستان بودن که الان به این نتیجه رسیدن که صنعت درشون نمیخوره و این شجاعتش رو داشتن که بگن آقا ما میخوام بریم بیرون و باید خداحافظی همه رو خوشحال کردم. ولی خب آره اینی که میگن که میخواد وارد صنعت بشی شغل خوبی رو، گرچه واقعا تو زمین صنعتی زیادم وابسته آزمون و چه میدونم نباشه. شما خودتون تو داخلی سه شرکت دانش بنیان کار بکنید، حتی خود دانش بنیان بزنید، نمونه موفقش خودتی دیگه. یعنی الان که مثلا معروف که دنبه تو داری میگذرونی، مثلا به حال مجموعی که به حال تأسیس کردی هم داره به بقیه کمک میکنه هم داره به خودت کمک میکنه. اینی که زیادم پابند آزمون نباشید، ولی خب میگم اگه که آزمون بگید حتما ثبت نام کنید و خودتون رو حتما آماده نگه دارید. من خودم الان دارم خیلی وقتا از خیلی از جهت‌های دوره میبینم، مطالعاتم دارم که چه میتونه کار خودم پیشرفت. امیر عباس اگه برگردی فکر کن با همین تجربت برگردی به دوران دانشگاه و می‌خواستی 3 مهارت یاد بگیری، این 3 مهارتی که می‌خواستی یاد بگیری چی یاد می‌گرفتی؟ فقط 3 مهارت بگو. آره که زبانم خیلی بهتر پیش بردم بنده. خب که فرایند یاد می‌گرفتم تا پنج کامل. درست. آره یاد می‌گرفتم و اگر میخواستم تو این زمینه کاری خودم کار بکنم پلیمری رو بیشتر جلو می‌بردم. یعنی چون که ما شغل خودم داخل پتروشیمی و پلیمریه، بیشتر سمت پلیمری، یعنی بیشتر مطالعه، یعنی مطالعات تو سمت مواد و یه سری از جریانات بیشتر می‌کردی. کنش‌های پلیمری و اینا می‌کردم. گرچه واقعا بهتن قبلا بهت گفتم همه مهارت‌هایی که داری صرفاً به این بستگی داره که بتونی خودت پرزنت کنی. درسته. که نتونی خودت بکنی هیچ دردی نمیخوره. حالا مهارت پرزنت کردن هم خیلی مهمه که بچه‌ها باید داشته باشه. امیر عباس چه نکته‌ای داری دیگه با عنوان پایان این سفر؟ حالا انشالله که یه روز چی میگن یه گفتگوی دیگه هم باید داشته باشیم مثلا در ادامه در نظر لطفته. من فقط واقعا توصیه که میخوام بکنم به بچه‌ها و حالا توصیه که این نبوانه که برادر کوچیک‌تر اینه که سعی کنید اگر هدفی رو انتخاب میکنید از مسیرتون مطمئن باشید و ابزاراتی که میگیرید، قدرت‌هایی که میگیرید قدرت‌های درستی باشه. خودتون رو خدای نکرده صرف یک سری امور چرت و پرت نکنید. سری اموری که مثلا شما رو به حاشیه میبرن، ممکنه جلوی شما بیسته در شما رو رسیدن به هدفتون نگه داره جلوتون وایسته. امیر عباس یکم شفافتر صحبت کن، به نظرم خیلی راحت تر صحبت کن. ببین خب میتونی حتی مثال بزنی. ببین من اصلا تو زمانی که به هر حال تو زمان دانشجو، تو زمان سربازی، زمانی که می‌دونی بیشتر به زمینه کاری خودمون اهمیت میدادیم. مثلا یادم خودت وقتی که مثلا تو دوران تدریس چه می‌دونم پاورپوینت اینا می‌کردی، خیلی میومدن گیری به ما میدادن که مثلا تو برو چه می‌دونم به فکر گشت و گذارت باش، بیرون برو، نمیدونم ارتباطات خارج از عرف بگیر، آره اینا همچین کاری انجام بده. ولی خب من حقیقتا از روندی که نتونه بهم کمک بکنه تا چه که تونستم دوری کردم و
گرچه هر چیزی به اندازه خودش واجب هست، ما خودمونم هم بیرون نرفتیم ولی یا خوشگذرانی هم نکردیم، آره کارهای بدم کم نکردیم، ولی خب عرضم به حضور شما که چیزی که هستم به نظرم یه مقداری بیشتر از خودتون مراقبت کنید. واقعا بچه باور کنید من تو دوران تحصیل خودم داشتم تو دبیرستان مثلا طرف مغز خالص بوده، چه میدونم توانایی خالص بوده، استعداد زیاد داشته، ولی چون نتونست از خودش مراقبت کنه متاسفانه وارد سری مسئله شده که نتونست خودش رو نشون بده و اون چیزی که واقعا لایقش بود درست. درسته. یه نکته که من به نظرم خیلی خوبه و افراد به نظرم واقعا میدونی کمتر به این پرداخت نمیشه. ببین مثلا از رژیم غذایی هست که میگن مثلا آقا یه سری چیزا رو نخوریم، یه سری چیزا رو بخوریم، مثلا حالا در مورد بحث تغذیه که آقا هر چقدر که تغذیه مفیدتری داشته باشه آدم خب رشد میکنه دیگه. چیزایی که میبینی، چیزایی که در واقع میشنوی، همه اینا چیزایی که حالا بو میکنی، همه اینا ورودیته. یعنی هر چیزی که وارد اکوسیستم خودت میشه یه نوع از ورودیه. وقتی که من بارها شنیدم اینها بارها که مثلا چرا مثلا پیگیر نیستی، خب لیسانس مهندسی شیمی هستی، مثلا چرا رفتی مثلا یه کار دیگه داره انجام میدی، با اینکه واقعا یه سری دوست دارن خب این راهو. میگه مثلا پسر خالم کارشناسی ارشد مهندسی شیمی بیکاره، یا همچین فضایی و زیاد شاید تو جامعه بشنوی که فلانی پسر عمومه، پسر داییمه، یا یکی از فامیلامونه بیکاره. خب در حالی که واقعا شما در نظر بگیر که قرار نیست که کسی قدر تو بدونه یا تحویلت بگیره هر چیزی که هست. خودت به عنوان یک انسان رفتی یک رشته رو تحصیل کردی که چی؟ که همون بحث اولیت که گفتی اصلا دانشگاه برای ایجاد پول ثروت دیگه به اصطلاح وجود اومد، یا دانشگاه اصلا داره خدمت میکنه به اون وزارت که یه سری نیروهای براش پرورش بده که اینا بیان چرخ صنعت رو راه بندازن دیگه، و صنعت باعث میشه که پول ایجاد بشه تو جامعه دیگه، به اصطلاح ثروت سازی انجام بشه. تو در یه لیسانس گرفتی، باید بتونی ثروت ایجاد کنی، باید از توانایی خودت، حتی دارم مثال میزنم، فکر کن که هیچ کس نیست قرار نیست کسی بهت کار بده یا به اصطلاح بیاد استخدامت کنه. خودت باید این توانایی رو در خودت ببینی که آقا من چیکار بکنم بتونم یه سری کارهای انجام بدم. من یکی از دوستامو میشناسم، دوران خدمت سربازی باهاش آشنا شده بودم. امیر عباس فکر کن سرباز بود خب، و از دوران دانشجویی اینا خب برای خودش تو خونه ها تولیدی یکی از این یه سری مایعایی که هست، یه سری مثل مایع دستشویی که نیست، یه مایع دیگه که یه سری کسایی که صنعتیان و اینا و حالا مثلا بیشتر با یه سری مواد خاصی در مثلا سر و کار دارن، برای اونا تولید کرده و به اونا میفروشه. و مثلا هست نه که مکانیکن و اینا گریسکاری میکنن، یه سری مایعایی که دستاشون میشونن مثلا حالا خاص‌تره برای اینکه هم به دستشون آسیب نزنه، هم مثلا به اصطلاح خوب پاک بکنه. از اینا تولیدی راه توی حالا یه حالت کارگاه خود کوچیکی که راه انداخته بود و خودش تولید کننده بود به اصطلاح. یا حالا افراد مختلفی که دوران دانشجویی باز جرقه زده پیگیر همین رشته مهندسی شیمی رفتن این سری کارهای انجام دادن. درسته ما نمیتونیم یه دونه پتروشیمی خودمون برای خودمون بزنیم خب، ولی همچین کارهایی میشه ایجاد کرد و طبق همون شعار همیشگی این که جوینده یابنده است. اگه پیگیر باشید شاید دیر باشه ولی میرسید. آره محمد، واقعا هیچ هدفی دست نیافتنی نیستش. واقعا به این نتیجه رسیدم و واقعا بهش رسیدم. هر هدفی که بچه‌ها دارن واقعا میگم، واقعا بچه‌هامون دور بر خودمون هم میبینیم واقعا همه با استعدادن. هر هدفی که داشته باشن میتونن بهش برسن، فقط باید این مقداری بخوان و براش اقدام کنن به اصطلاح. درسته. من مورد میشم قربانت مهندس جان عزیز دلمی امیر عباس. ببین من مورد میشناسم، یکی از حالا اطرافیان هم بوده
که رفته بود مهندسی نفت، فارغ التحصیل شده بود، لیسانسشو بعد کلی بود فکر کن مثلا واقعا گذاشته بود کنار و رفته بود مشاور املاک شده بود و چندین سال مشاور املاک بود. خب ولی از یه جایی به بعد به واسطه حالا اون برگشته بود به یه سری حالا دوستا و ارتباطایی که داشت، بعد دید که اینا دارن برای آزمون میخونن و یه سری کارا میکنن، اونم شروع کرد به خوندن. الان همون یادت چند کی بود، یکی دو سال پیش بود که بود وزارت نفتی آزمون برگزار کرده بود، همونجا استخدام شد، الان تو مثلا ملی حفاریه. خب و واقعا شاید مثلا یعنی شاید 3-4 سال شاید هم بیشتر وقفه اصلا واسش افتاده بود که اصلا سمت یک کار دیگه رفته زده. اون برگشتن که زده محمد بخاطر ارتباطات خوبش. آره دقیقاً درست خاطر ورودیش. قربونت امیر عباس، من خیلی خوشحال شدم واقعا و گفتگوی به نظرم خیلی خوبی بود و انشالله بتونیم همین گفتگوها رو ادامه بدیم. انشالله یه روزی ازت دعوت بکنیم در سمت‌های بالاتر و پیشرفت شغلی خوبی داشته باشی که واقعا لایقش هستی و من از نزدیک حالا باهات ارتباط دارم و میدونم که چقدر تلاش میکنی، چقدر پیگیر هستی و فعالیت‌های مختلفی هم داره امیر عباس از دوران دانشجویی به جز حالا کارهای علمی، کار فرهنگی هم انجام میداد و فعال هستش. تو مدیریت هیئتایی که مثلا انجام میاد، واقعا خیلی وقتا یه سری کارهایی رو آدم انجام میده اصلا جدا از فضای تحصیلی و اینا، ولی واقعا بهش کلی مهارت اضافه میکنه. حالا همین مراسمات مختلفی که امیر عباس واقعا برگزار میکرد بهش خیلی چه میگن از لحاظ ارتباطی واقعا ارتقاش داده بود، از لحاظ اینکه یه سری از حالا هر موردی که هست اینکه استرسش در مقابل مثلا شرایط مبهم یا جمعیت زیاد واقعا خیلی کم بود نسبت به همه بچه‌ها و به نظرم خیلی خوبه که کنار تحصیل میدونی کلی پازل دور و برت هست که باعث میشه اصلا تو خود به خود به اصطلاح پیشرفت بکنی و به نظرم امیر عباس پازلای خیلی خوبی داشتی تو زندگی. خیلی ممنون محمد جان از لطفته، رو تو من محبت داری، خودت هم میدونم که فوق انسان قوی و قدرتمندی هستی و امیدوارم که تو همه مراحل زندگی موفق بودی مثل این. عزیزم دوست دارم. سلامت باشی. من گفتگو رو قطع میکنم و باید خداحافظی میکنم.